دوشنبه آمدیم اونجا مکتب شیشیده بود هم سنتیبر درس چرشیده بود شغلی که با مردکم خودشون رسیدیم ممکن ما هم بودم مخول شده بودم اون مرا مخول شد بچه هم میگیرم میره گفتم من میره دوست میدارم گفت دوست میداره بگیرش 71 به قشلاق اومدم من به قشلاق اومدیم بعد اگه جوی میفهمم پدرش салом алейкум дӯстони азиз хуш омадед ба саҳифаи мо дӯстони азизи ман мехоҳам камтарак барои шумо равшанӣ андозам ки кор барои занҳои хонашин чӣ маъне дорад кор барои занҳои хонашин маънош ҳамеяе ки шумо бояд дар хонатон шишта пул кор кунед на ин ки берун бирен бор бикашен биёрен баъдура видео кунем партоен мардум да рекомендовать кунед ки бихаран ҳар моҳ ҳамин азоба набояд шумо дошта бошед ана маҳз ширкати атомӣ барои шумои занҳои хонашин ки шуморо маҷбур намекунад ки 20 ассортимент ай каталогаш харидорӣ кунед ва баъдан ин чизоро маҷбурӣ савдо кунед ё ягон касда туҳфа кунед дар ин ширкат дар 6 моҳ як борда 200 сомон худтон дар ягон чи харидорӣ мекунед ва ҳамин чизоро истифода мебаред маълуме ки ду чиз дар 6 моҳ шумода мерасад не ки агар ҳар моҳ 10 таи ҳамтари маҷбурии ширкат шуморо уҳдадор кунад ки харид кунед шумо ба зарари худтон кор мекунед на шумо пул кор мекунед ва на маҳсулота метавонед фурӯхта баъзеотон ҳастанд савдогаро лекин бояд зани хонашин вақте кор дар хона гуфтем савдогар нашавад яъне нагардад сеткаш дар дасташ маҳсулоти маро харидорӣ кунед عادی مرویه پدر ما میشد عادی و غیشه مادرم پدرم تراکتورچی مادرم خونشین بود سال 1947 باشگیری از کنیز کواریان گریم یکونگک تولد شدگیم گریم دیده کلان شدگیم سنفی یک میرفتیم او وقتا مکتبون 8 سالگی بود 8 سالگی را تمام کردیم با 40 کیلومتر دیگه اینترنت جده سنفونه داره و جده تمام کردم بعد تمام کردن شغل وضعیت من پدرم شغلی که کار کردن ده 6 ماه چیز زد شغلی که کسل شد بالانسه افتاد عائله من خیلی وزبین بود کار کردگی هیچ که نبود با ما فیلم کار کنی رفتم فیلم ده گوساله بام کار کردم گوجوشون کار کردم خیلی عائله ده یاردم کردم ماشین استراتژی زبط سرلاس کردم با توکر اول وشنیچه استودم که نمیتونستم که هیچ وظیفه نداشتم شورما وشنیچه استودم با توکر کار کردم توکر شورم به رزرت داشتم کار کردم با عائله میگرفتم با پدر مادر خیلی پسیل کار میکردم یا لباسای رو میکردم یاردم کردیم تو سال 69 سال 69 با یک دوانم کتی دوشنبه گفتن خوندن بیایم که گفتن که همی تعریف کردن شهری بازی به شهری خیلی با سال 69 موی سنتیبر دوشنبه آمدیم دوشنبه آمدیم اونجا مکتب شیشیده بود هم سنتیبر درس چرشیده بود فکر کردیم که آین درس داخل میشم یاغمجا شغلی که با مردکم خودشون رسیدیم که شغلی که ممکن ما هم بودم مخول شده بودم اون مرا مخول شد وقتی که میاد در این وокзال اومد پویز کچه اومد خیلی ما خیلی که همون وокзال دا بودیم خیلی بخوردیم بعد همون بخوریده دیگه کم کم خیلی گل زدیم شناختیم به دیگری در کوچه شغلی که همی بخوردیم
با وجده من نام توغره نگفتم، نام ما دیگه نام مارینه خیلی گفتم که گفتم یکم بار مرا وای گفته که خیلی که شما گفتیم بعد معقولش شما تاجیش کم میکنیم، شما لباس ملی میپوشونم خیلی تاجیش کم میشین. ای گفتم هر کدوم دکتر شما میبینین امیگه پرم میگن. گفت که نیمه عمرم ده یکم بار یک پا گفتم گفت که چیکار گفته که نبودم. خیلی بعد دیگه با خوردم میته. با استاد دیگه نرفت نخوندو. افشی چرا زندگی میکنه استودنت بود. خیلی پدرم رفت شنبه دید. خیلی دختره که بازی بود چی بود نبود اما خیلی اومد گفت که من ایره کل میکنم بچه هم میگیرم ایره گفتم من میره دوست میدارم گفت دوست میدارم بگیرش خیلی جوزتون داد سال 71 به قشلاق اومدم من به قشلاق اومدیم ما شنبه روز پس اومدم که بر وقت اوچم سر لباس زد همین پاجامه دختر کته که نمول در سر مرا رنگ این شغل کودکا زنکه جمع شدن نگاه میکردن که این زنکه بینه ایگو میجوشه ایگو کار میکنه ای کارو کرده میتونه شغل کم شغل گوی بیام پلانیت دیگه آمدگی باشم عمل خیران مرا نگاه میکردن همه کارو نگاه میکردن با کار در اومدم این صافخوز خلایدش میگن وقت ناو داخل شیشیدگی بود تشکیل شیدگی بود صافخوز با آمجده اول ما عدل کرده در کار در اومدیم عدل کرده در کار کردیم چند سال با هم عدل کرده در کار کردیم هم سکرتر ماشینیست که استاد یاد گرفته ماشینیست کرده دو وظیفه در پالتر استف کرده کار میکردیم خیلی پدر مادر خطی زندگانی میکردیم مردکم نشانی که برانده کار کردیم جای کار کردیم یک سال پس بعد اگه میفهمم پدرش ما اومده نچر شب گرزند که سوخوز کار میکردم سال 1971 ماهای سنتبر بود بعد اینجا اموسو خسرو می نویسه که ایستای جنگ بزرگ وطنی بود می نویسه عدل فیض‌آباد خیلی میگه که اونه دو چی میگه نخودیسه فیض‌آباد نیزنایم اونیو موش کتو تکن گواریت اون تنیجی بود خیلی با میوان اینجا با مرا آمدن عدل پرزن کسوم ها اوله من خیلی بعد ریچ سوخوز در اومده که رخصتی داد با یک جای هر دمون بر رفتیم مالده گذار نداشتیم با هر دمون رفتیم موی سنتیا بوده باشکری اسکینسکی رایون پدر مادر شدیم یارو برادر شدیم اکاش دیم فهمیدیم که خیلی ملتی تتر بوده اول گپامون شروع نمیفهمیده که یگون گپی همی میزد که با ما میخندیدیم گپای ما را یاد گرفت همه چیزی که شرایط تاجیکا داشتن یاد گرفت این نونبندیاش و گوجوشیاش همه به همسایه ها رفت و آمدش خیلی همه کارهای ما را یاد گرفته من تماما تاجیکی را نمیدونستم همه چیز میگفتن من نمیفهمیدم من چی گفتم او نمیفهمیدن خسرم کم میفهمیده که خیلی کار میرفته که و او پرابلم هم بسیار میشه تکنیم خشتمانم که آشخانه ده یک وقت اینه برای ما فراموش نمیشه و که آفت کتسودن بیگه یه روزه با تیراما بود که با خشتمانم که او خنق خوردم گفتم چی خورده گفتم خنق خوردم گفتم дай мне тоже немножко я думала что-нибудь кушать با خندید گفت خشتمانم گفت کم ترم زده بشن تو میخری گفت برآمد برفت یه ایتاریه بسیار شده با زن خیبر داشتم با زن خیبر کلوانم با خیلی دختری که یاش اوتیز یاد گرفت تاجیک روسی را یاد گرفته که مرا میفهمم مورد تاجیکی هم خیلی هم دیگری منقطی میفهمیدیم دیگه است با خشتمانم خیلی انسان خوب بود یاد داد می یغم کردن می دوستم خمیر کنیری یاد داد نان میبستیم خمیر میکردیم هم لباسشویی نیتر کورم میدونستم که خودم ای مادرم یاد گرفته که بدم با استا لباس ملی پوشیدن دیگه یاد گرفتیم که گاو داشت و گاو میجوشید با گاوایی را ما جوشیدن نمیتونستیم یا بار کجای رفته میام گاوشو میجوشه میگیم که حقیقتی همسایه پشته که بود میگه که او چه سوداد او خیلی گاوی را نمیته
من کردم که نشید ای گو که ای استویش بگویا که میسته اگه مقصد که رسته اگه استوی که گو ای استوی ای که جو میفهمم با گوسالش سر دادیم مکید خستیم برفتی روز گپ در اگرات کوری ما اگرات ندار اومدم چورواد اوغل ندار اومدم کدوم سوره که همین یه مید رو نگاه میکنم و دیگه همون خودش میکرد 1000 مرتبه تو 3 گوه میشید وقتی که ای سوخوز اومدن روغن میگیرن اکبر لشکر شیر میگیرن روغن میگیرن با ما همون میز گردن با میگن که یانگا با میگه شروع با میگه چه خونه مونی خیالشون کی روغنه با میای سطلی روغن میرو روغن زرد همین شیر پخته روغن زرد کرده بوده یا سطلی روغن میرو میگه این روغن با میگیرن میروان درگاه تونای سوندن کمی با اینجا کار کردن بعد دیپتتی سعید قشلاقی بود رایونی بود در همین یه وقتی کار کردنش خیلی کار میکرد مهنه میکرد بسیار ترگی قطیمه رفته اومد داشت همسایه که ما بود همه چیزمون مرنگ اپا و خوار زندگیمون گذشتگیه این خیلی که اپا و خوار همون خیلی زندگیمون گذشتگیه خونه ریمون میکرد کراسکا میکرد سفید میکرد پوبل میکرد کدوشکا میکورید پیوز میکورید همه زندگی رو تیل میکرد همشه میکرد پروی اکه عبدالرحیم هم نداشت همه کار زندگیش پیش میبود سال 72 فرزنددار شدیم دختر کلونیم به دنیا آمد ای طرف سابخوز ای شیمون ماره یا خونه دادن خونه استروی که رفتی سوده و تو وقت خونه با هم جدا شدیم خطی هم زندگی کردیم خیلی کار کردن گرفتیم و خیلی کار کردیم با فرزنده دیویم فرهجان به دنیا آمد با دیگه ما همی خونه را چی کردیم پدر مادر سوختن گفتن که باید که شما خانه خودتون داشته باشین با خانه دولتی بود بجد زمین خودکاری کردن نمیشید با همیز خانه را سوختن خیلی با خودمانم با پول یاردم کردیم که پدر مادر با خانه را تیار کردن خب با همجا کشیدیم آمدیم ولی خانه تیار نبود یک خانه تیار کردیم آمدیم خب آستا گو نداشتیم و وقتا با پدر مادر و یک گو گوساله قطعی آوردن گفتن که یک گو گوساله شما نگاه بین کنین چی کنین کار کده استفاده برده خوردن بتونین با هم بخلا اساس تا خیلی اقل دختیم اقل نبود با گومن گوساله کد خیلی گومن بسیار شید چند گو شید 3 گو جوشی شید با ما دیگه کار نکردیم چند خواه وقتا کار نکردیم با دختری 30 منگل زمیره دنیا آمد شان خصول گوده که میده بدنه کار نکردیم شان سال 6 فرزند دارم دختری کلونیم 72 ای بچه موزی درستی ای 74 ای اوش 76 ای یاد شدی نمی داشت مزدور شوا یاد شد در لینس کرون شوار داره معلمه اینستیتوت را تمام کرد پندیسه معلمه گیوگراف ای ویان کلون دار دکتر اینی دخترچه هم در اینجا شوهر دارد در دشت مرزو ای هم کلندار کودکدار دختری مایده حکیم در ایلو اینم چه خیلی توی ما میکردیم با ایوان چند 8 تا فرزند داشت ای همین رنگی ما توی کرد توی آدم میرفت چه خیلی که خیلی توجیکار میکردن با یورده میکرد میره خیلی یکم نون میبست چیز خیلی کم توی داخل چیزی که در کور یورده میکرد ما تیار شدیم که با شما زن بتیم خونه دار کنیم گفتم که یاغم جان کلین ال میروان که شغل اینه معقوله کلین یاغم دختر میروان خش میکنن زنه که میروان همسایه میروان اقلا گفتم من برم یاغم دختر بکنم که بخدم معقولی بیام با باشم که وش جان چی نشه تشویش نشه که کلین تیاره نکو تیار کلین تیاره هیچ جا نرگو باش خیلی که گفتم گفت که یا میخیل در بغداد یا دختر نزد میبینیم با تلفن قطعش نشدیم بخویم که هم بره بازنی بگیریم با یک روز با شما دختر کلونی ما همه کسی خستیم خونه باید رفتیم با رفتیم که اول مادرش گفت که نه گفت که ما ریزانستیم من رای دور شوهر نمیتونم دختر ما گفتم خیلی میبینیم ولی گفتم بنده کلته نبر گفتم ولی خیلی میبینیم چی میشه با نگفتم که باید
تلفن قطع گم میزنه شناسان گفتیم که خیلی فرصت پدوید نکنیم. بعد دو روز سه روز پس که مردکم خسرا گفت که خیلی بریم اویله شخله پدر مادر و شخله شناسم شخله معقولم ما معقول میشم یکی بایش مادر معقول میشم. خیره که خیلی انسان خوب بدانه خدا من. مردکم رفت گفت زد اومد که انسان خوب نیست که دخترم اویله خوب فرزندشان باید که خوب باشه. بعد توی کردیم توی کلون که توی زور کردیم ده توی کردیم ارتیسا اومدن حافظا اومدن توی کردیم خیلی زندگانی خیلی پیش بردیم کلین من دختر خوب برام این علیم قطعی باید زندگانی میکنیم دختر به منی دختر خوب حرمت عزت میکنه همین چی خیلی که اینمی مثال که همه ما فرزندم چی که کورپاک میکرد کورپاک کرد گلیم خرید همین چی خیلی که توجیک خودمون معرکه کرده گذرونده همون خیلی معرکه کرد گذرون نون میبست کلچه میبست لحالی میکرد کلچه کلون میکرد همه جا می رنگ خودمون میکرد و سرای دیدون دمیشتیم و چپوتی میبست توی که میکردیم معرکه میکردیم و چپوتی میبست کدوم برای خودم کلون دیدم آپا میگفتم خودم داری میدیدم خبر میگرفتیم رفت آمد داشتیم یعنی همسایه قطع شخل بود اگر یک شکراب میکنه ای همسایه بیاین یه جای شکراب بخوریم یکی اینو آش بریده میکنیم بیا اینجا بشینیم بخوریم این هم خیلی زندگانی کردیم یکم این میشه به زندگانی ده پس بلنده میشه یکم کمبودی میشه یکم چی میشه یاردم یاردم میکنه نه دست اومده کنه همین یکم همسایه کسل شوه این نویرش کسل شوه یکم خیلی خانواده همین همسایه کسل میروه یعنی یک خراج میپزه یکم چی میپزه میروه او را خیلی دلبرداری میکنه خیلی یکم همسایه را یکم تعزیه شوه میروه آدمی خوکسوره آدمی خوبه و بهترین که همین همسایه من حاضرم من هیچ جا نمیرم فقط همین پیش همین همسایه میام 15 سال کار کرده اینجا با برآمد خب کودک دار شده بعد برآمد کرده با زوادی چی را کار کرد اینجا زوادی یوبلیر شد در جا مستر کار میکرد خیلی اینجا بعد گلدسته شد جورا بافی در اینجا برآمد کار کرد سابخوز از چیش تشکیل کردن جوراب بوفی تشکیل کردن گفتن که ای دوشنبه آمدن ادام آمدن گفتن کدومی گفتن که ممکنه می بدونه جوراب رو بفتن شکردن خب آمدن خونه آمدن گفتن که همی خیلی کار ممکن شما بدونین نرسی آمدن گفتم هو جوراب بفتن میتونیم شما باید ارگانیزovat کنین که همی تشکیل کنین زنکاره یاد بتین جوراب بوفی را خیلی چند سال با همجا کار کردم جوراب بوفی را یاد دادم زنکه بسیاری کرده یاد گرفتن جورابا میفتن رشته تیوره میوردن میدادن ما جورابا میفتن یک بار محصولات تیوره میبردیم میسپریدم خیلی شان سال کار کردیم همیشه جوراب میبوفی هم پولش میگرفتن زنکه جوراب بوشیدن جوراب پامیری بیفتن همه بازی خیلی شروع یاد گرفتن خیلی کار کردن هر کره با خشلخت زنکه نوشته دیگه هر کره پول داشت کردن حواس داشتن کار نمیکردن که یاد جیده پدرش اومد مادرش اومد اکاش او اکاش قطعی زنش اومد قطعی بچهش اومد اینه دادرش یعنی این دادرش قطعی زنش اومده بود خیلی اومدن دیدن یومونه دیدن همه را فهمیدن خیلی حرمت چون کردم عزت چون کردم او چشم باش ما رفتیم مزار رفتیم آدمای خوبن میگه توجیکو میگه چقدر انسانای خوبن میگه مهمان نوازن میگه یکم خیلی نمیگن که شما چی اومدین توجیکستانی ما همون وطنی خودتون در نیستادین نغزن میگه توجیکو نغزن میگه دیگه میگه من نمیگم که من چیزم من تترم همین عادت کردم میگه میگه برای خاطر فرزندم دیگه همین عادت کردن گفت نمیخوام که پیش فرزندم یک اونجا برن دیگه فرزندم گفت دیگه که وطنم شدم توجیکستان ملت تاجیک معقول شد البته معقول شده ما دیگه خیلی که همی میگم همشون برای ما را آپایان آکایان همی خیلی نزدیکن سر سفید کردن قطعی میو دیگه خیلی بگم میگه تاجیکا وطنی یکمی مای حوزی من میگه خیلی در اونجا 18 ساله سازم بعد یو اومدم بعد همه اومدم ما در اینجا صاحب وطنم همینجا من خیلی فرزندا رو میمونم اینجا میخیزم وطنم میرم وطنی من همینجا
ما تمنا میکنم که الهی با عید عمری دارد با برکتش بده، قطعی فرزنداش فقط خوشوقت باشه، فقط در می تاجیکستان ما فقط همین خرسندی ها رو ببینه. پروردگار کریم همیشه همین خیلی خرسند خوشوقت در بالای سری فرزندکاش نبیره کاش سلامت صحت سلامت بگرده.